امروز 7 اکتبر سالگرد یکی از بی‌سابقه ترین حملات در تاریخ اسرائیل است. 2 سال پیش در همین روز صدها شبه نظامی فلسطینی از باریکه غزه به خاک اسرائیل حمله ور شدند. هجومی برق‌آسا که طی چند ساعت اول به بزرگترین کشتار شهروندان یهودی بعد از هولوکاست انجامید. تصاویر آن روز هنوز از خاطر خیلی‌ها بیرون نرفته. نیروهای تروریستی حماس صدها شهروند اسرائیلی را ربودند، جسد بعضی قربانیان را در خیابان‌های غزه گرداندند و هوادارانشان هلهله می‌کردند. 7 اکتبر یهودیان به طور عام و اسرائیلی‌ها به طور خاص را شوکه کرد و عملاً همه چیز را در سیاست بازدارندگی اسرائیل تغییر داد. از همان روز جهان و منطقه با نسخه‌ای تازه از اسرائیل روبرو شدند. اسرائیلی که پیش از آن کمتر دیده بودیم. یک روز بعد حزب الله هم از شمال وارد میدان شد. به قول حسن نصرالله رهبر حزب الله، این ورود جنگ پشتیبانی از غزه بود. خیلی زود گروه‌های وابسته به محور موسوم به مقاومت در سوریه، عراق و یمن هم خودی نشان دادند و کنار حماس ایستادند. در اسرائیل اما تحلیل غالب روشن بود. اگر قرار است تروریست‌ها تنبیه شوند، گروگان‌ها برگردند و بازدارندگی از نو ساخته شود، جنگ نمی‌تواند فقط در غزه بماند. ما پیشانی و بازوی طراحان مدبر و هوشمند و جوانان شجاع فلسطین رو می‌بوسیم. چند روز بعد با حمایت علنی علی خامنه‌ای از حمله 7 اکتبر، پازل عملیات اسرائیل کامل‌تر شد. اول 2 جبهه غزه و لبنان و بعد با ورود حوثی‌ها و نیروهای نیابتی دیگر جبهه‌هایی افزوده در چند کشور. هفت اکتبر توازن منطقه را به هم زد و اسرائیل مصمم شده بود تا همه آنچه قواعد درگیری نام داشتند را تغییر دهد. طی 2 سال تقریباً همین هم محقق شد. خیلی‌ها که در طراحی یا پشتیبانی حمله نقش داشتند از صحنه حذف شدند. در لبنان حزب الله ضربه سختی خورد، فرماندهان رده بالایش و شخص حسن نصرالله از میدان بیرون رفتند و حالا این گروه با فشار داخلی برای خلع سلاح روبروست. در غزه رهبری سیاسی و نظامی حماس هدف قرار گرفت، از اسماعیل هنیه تا چهره‌های نظامی شاخص مثل محمد ضیف و مروان عیسی. حماس امروز در آستانه پذیرش شرایطی است که عملاً به واگذاری کنترل غزه و خلع سلاح نزدیک می شود. در سوریه بساط حکومت بشار اسد برچیده شد و نیروهای محور مقاومت از خاک سوریه عقب نشستند. در عراق هم گروه‌های هشت شعبی محدودتر شدند و زیر نظارت و فشار مضاعف قرار دارند. اما مهمترین نتیجه 7 اکتبر در نظر خیلی‌ها حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی بود. نقطه‌ای که اسرائیل نسخه تغییر یافته‌اش را به طور کامل نشان داد. با حمله مستقیم به ایران به برنامه‌های هسته‌ای و موشکی جمهوری اسلامی آسیب‌های جدی وارد شد. اسرائیل حتی از حضور ترامپ در کاخ سفید استفاده کرد تا پای ارتش آمریکا را هم به حملات علیه فوردو باز کند. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
فرماندهان ارشد سپاه از سلامی و حاجی زاده تا باقری و رشید هدف قرار گرفتند. دو سال بعد از آن صبح شوکه کننده، منظره منطقه خاورمیانه قابل تشخیص نیست. اگر کسی 2 سال پیش به کما میرفت و امروز از کما خارج میشد، قطعاً آنچه در خاورمیانه میدید را باور نمیکرد. نه از رهبری سیاسی و نظامی حماس آن روز چیزی مانده، نه از فرماندهی حزب الله لبنان، نه بشار اسدی مانده و نه تهدید شبه نظامیان عراقی، نه سایت نتنز و فردویی مانده و نه سلامی و حاجی زاده‌ای. خیلی ماشاءالله داره. اسرائیل با وجود هزینه سنگین در 7 اکتبر هم دشمنانش را تنبیه و تا حد زیادی حذف کرده، هم در آستانه آزاد کردن آخرین گروگانهایش در دست حماس است. و البته مهمتر این که بزرگترین دشمن منطقه‌ایش را به شدت ضعیف کرده و تا آستانه فروپاشی برده. با همه اینها پرونده 7 اکتبر بعد از 2 سال هنوز کاملا بسته نشده. هیچکس دقیق نمی‌داند این پرونده باز در روزها و هفته‌ها و حتی ماه‌های آینده چه پیامدهای دیگری خواهد داشت. یک چیز اما روشن است: 7 اکتبر نه فقط اسرائیل که معادلات خاورمیانه را از بیخ و بن عوض کرد و هنوز هیچکس نمی‌تواند با اطمینان بگوید صفحه بعدی این داستان چطور ورق خواهد خورد.